درود به شما همراهان هوشمند و معماران دنیای کسب و کارهای مدرن. امروز میخوام در مورد مهندسی عادت باهاتون صحبت بکنم، اینکه چطور برند خودمون رو به بخشی از روتین مغزی و جدایی ناپذیر مشتری بیایم و تبدیلش بکنیم. تحلیل میکنیم که چرا برخی اپلیکیشن ها یا محصولات مثل اینستاگرام یا استارباکس ما رو معتاد خودشون میکنن. بررسی میکنیم که چطور میشه با استفاده از 4 مرحله محرک، اقدام، پاداش و سرمایه‌گذاری مشتری رو در یک لوپ یا یک چرخه بی پایان از تعامل با برند نگه داریم. و اگر اجازه بدید من میخوام با یه دونه آمار خیره کننده ویدیوی امروز رو باتون به اشتراک بذارم و شروع بکنم. اونم این که تحقیقات نشون میده که حدود 40 تا 45% از کارهایی که ما توی طول روز داریم انجام میدیم نه بر اساس تصمیم گیری آگاهانه بلکه بر اساس عادتهای خالصن. از چک کردن گوشی بلافاصله بعد از اینکه بیدار میشیم گرفته تا مسیر همیشگی که داریم میریم سر کارمون و یک مسیر رو همیشه برای رفتنمون انتخاب داریم میکنیم. توی ویدیوهای قبلی یاد گرفتیم که مغز برای صرفه‌جویی توی انرژی تصمیمات رو به بخش ناخودآگاه میسپره. حالا سوال طلایی اینجاست که اگه برند شما بتونه وارد اون بخش از مغز بشه که عادت‌ها توش دارن ذخیره میشن، چه اتفاقی میفته؟ پاسخش خیلی ساده است. شما دیگه عملا نیازی به هزینه برای جذب مجدد مشتری ندارید، چون مشتری بدون اینکه حتی بهش فکرم بکنید داره سراغ شما میاد. امروز میخوام درباره مدل قلاب باهاتون صحبت بکنم، فرآیندی که توی اون یاد میگیرید چطور محصول یا خدمات خودتون رو به روتین زندگی مشتری بیاد گره بزنید تا اون بدون نیاز به تبلیغات و به صورت کاملا خودکار بارها و بارها بیاد از شما خرید بکنه. این یعنی رسیدن به قله بازاریابی یا تبدیل شدن به بخشی از هویت مشتری. تا انتهای ویدیوی امروز در محمود بیز و در یوتیوب همراه من باشید. هر عادتی با یه محرک شروع میشه. محرک هم دو نوعن، هم خارجی و هم داخلی. محرک های خارجی همون تبلیغات، نوتیفیکیشن ها و ایمیل های ما هستن، اما برند های بزرگ هدفشون رسیدن به محرک های داخلی هست. محرک داخلی زمانیه که مشتری حس تنهایی میکنه و ناخودآگاه اینستا رو باز میکنه، پایین بالا میکنه، اسکرولش میکنه از پایین به بالا، یا حس سردرگمی میکنه میاد گوگل رو باز میکنه و داره سرچ میکنه. توی اینجا احساس مشتری تبدیل به محرک استفاده از محصول شده. شما باید بدونید محصولتون قرار تسکین دهنده کدوم درد یا حتی احساس مشتری باشه تا توی اون لحظه در ذهنش داره جرقه میزنه و جرقه بزنه. بعد از محرک نوبت به اقدامه. اقدام یعنی ساده ترین کاری که مشتری باید انجام بده تا بهش پاداش بده، تا بهش پاداش بدیم و به دستش پاداش برسه. توی دنیای امروز هر چقدر استکاک کمتر باشه احتمال شکل‌گیری عادت بیشتره. اگه مشتری برای خرید مجدد از شما وارد فرآیندهای پیچیده بشه، عادت هرگز شکل نمیگیره. توی نئو مارکتینگ که من قبلا بهتون گفتم اینه که مغز تنبله، پس اقدام باید خیلی راحت و بسیار بسیار با سادگی که عملا یک دونه کلیک هم میتونه باشه یا حتی یه تماس سریع باید اتفاق بیفته. در واقع توانایی انجام کار باید از انگیزه انجام اون فراتر بره تا رفتار به صورت همیشگی تکرار بشه. بعدی بحث پاداش متغیره یا همون جادوی دوپامین در انتظار.
این بخش قلب تپنده مدل قلابه. پاداش متغیر به نوعی اینه که مغز ما عاشق غافلگیریه. اگه پاداش همیشه یه شکل باشه، یکسان باشه و قابل پیش بینی باشه، اولا میدونید که دیگه جذابیتش رو از دست میده و چرخه عادت از بین میره. به شبکه‌های اجتماعی برید یه نگاه بندازید. شما هر بار که یه سفر رو پایین میکشید نمیدونید واقعا چه محتوایی میبینید. این عدم قطعیت باعث ترشح شدید دوپامین میشه. توی فروش و بازاریابی شما نباید تمام برگ‌های برنده خودتون رو همون اول برخورد بیاید توی برخورد اول مثلا رو بکنید. پاداش‌های متغیر میتونن شامل تخفیف‌های یهویی، محتوای اختصاصی غیر منتظره یا حتی یه تشکر صمیمانه و متفاوت بعد خرید باشن. وقتی مشتری ندونه دقیقاً چه چیز جذابی در انتظارشه، ولع مغزش برای تکرار اون تجربه که اقدام کرده بابتش چندین برابر میشه. پاداش باید نیاز مشتری رو برطرف بکنه، اما در عین حال اون رو باید برای چیزهای بیشتر تشنه نگه داره. مرحله آخر که اکثر بیزنس ها اونو فراموش میکنن سرمایه گذاریه. ببینید این مرحله جاییه که مشتری خودش یه کاری رو انجام میده تا احتمال بازگشتش توی آینده بیشتر باشه. این سرمایه گذاری میتونه مالی نباشه، بلکه میتونه مثلا گذاشتن زمان، وارد کردن داده ها یا یادگیری کار با سیستم شما باشه. مثلا من خودم وقتی تمام پلیلیست های موسیقیمو توی اسپاتیفای اومدم ساختم، به راحتی به اپلیکیشن های دیگه به هیچ عنوان کوچ نمی کنم، چون توی اسپاتیفای سرمایه گذاری زمانی کردم، سرمایه گذاری احساسی انجام دادم. توی بازاریابی بازگشتی شما باید به مشتری اجازه بدید که توی محصول شما ریشه های خودش رو رشد بده. هر چقدر مشتری بیشتر با سیستم شما تعامل بکنه و اون رو برای خودش بیاد و شخصی سازی بکنه، هزینه خروج اون یقینا بالاتر میره. توی این مرحله اون دیگه فقط یه مصرف کننده به حساب نمیاد، بلکه بخشی از محصول شما شده. اینجاست که قلاب کامل میشه و مشتری برای دریافت پاداش بعدی خودش به دنبال محرک بعدی داره میگرده. دوستان من، قدرت طراحی عادت یه شمشیر دولب است. ما به عنوان رهبران بازار وظیفه داریم از این ابزار برای بهبود زندگی مشتریانمون استفاده بکنیم، نه برای سوء استفاده از ضعف‌های عصبیشون. عادتی که برای مشتری ارزش واقعی خلق نکنه توی بلند مدت به نارضایتی و تخریب برند یقینا منجر میشه. اما اگه محصول شما واقعا مشکل رو حل میکنه، تبدیل کردن اون به یه عادت میتونه بزرگترین خدمتی باشه که میتونید به مشتری بکنید تا اون زندگی راحت‌تری داشته باشه. ازتون خواهش میکنم که این هفته به چرخه تعامل مشتری با خودتون یه نگاه بندازید و ببینید که توی کدوم مرحله قلاب شما شله. آیا محرک‌های شما بیش از حد آزاردهنده هستن یا نیستن؟ آیا پاداش‌های شما تکراری و خسته کننده هستن یا نیستن؟ سعی کنید توی مرحله سرمایه گذاری یه راهی رو پیدا بکنید که مشتری بتونه بخشی از دانش یا سلیقه خودش رو توی سیستم شما ثبت بکنه. ممنونم از اینکه همراه کانال محمود بیز در یوتیوب بودید. خیلی سپاسگزارم از اینکه توی این بحث عمیق و تخصصی همراه من بودید. تا ویدیوی بعدی امیدوارم محصولاتی بسازید که زندگی ها رو به زیبایی تغییر میدن. شب و روز خوبی داشته باشید. خداوند یار و نگهدارتون.